حالا جنگ جمل اتفاق میفته که امیرالمؤمنین میگه اینا اومدن برای اینی که خدمت شما عرض کنم همدل شدن با هم، از خلافت من ناراضی بودن. باز بریم سراغ جنگ جمل که تو جنگ جمل زبیر و طلحه خطبه های خوندن، حرفایی زدن که اون حرفا چیه؟ یکیش دوباره اینه. باز دوباره تاریخ طبری صفحه 2372. این دو نفر رفتن پیش عایشه، ابوالاسود و عمران. این دو نفر وکلا و فرستاده های عثمان ابن حنیفن، والی بصره. از پیش عایشه رفتن، از پیش عایشه اومدن بیرون، رفتن پیش طلحه. گفتن برای چی اومدی؟ چی میخوای؟ مگه گفتن برای خونخواهی عثمان. گفتن مگه با علی بیعت نکردی؟ گفتن چرا؟ خدمت شما عرض کنم که اما شمشیر رو گردنمون بود، زوری بود بیعت. اگر علی میان ما و قاتلان حائل نشود، اگر این کارو نکنه ما او را برکنار نخواهیم کرد. پس هدف اینا برکناری چیه؟ علی ابن ابی طالب. پیش زبیر هم میرن، زبیر هم همین میگه اگر علی کار به کار ما نداشته باشه ما علی رو برکنار نمیکنیم. یعنی اگر الانی که با علی داریم میجنگیم دنبال برکناری امیرالمؤمنین. تو جنگ جمل این دوستان طلحه و زبیر رفتن سراغشون. آقا ما علی رو شکستم دادیم، از خلافت خلعش کردیم، حالا بعد چیکار میخواد بکنیم؟ چه اتفاقی میفته؟ میگه سعید با طلحه و زبیر خلوت کرد، گفت اگر پیروز شدیم خلافت رو به کی میدید؟ راستش رو بگید. آره یه جایی خلوت کرد، یعنی رفتن یه جایی مخفیانه نشستن دور از بگه دیگه دستای پشت. آره علی رو شکست دادیم، علی رو کشتیم، قرار کی بشه خلیفه؟ خب اینا اگر بحث خلافت نبود و قاتلین عثمان و آقا شورا میذاریم، مردم خودشون تا ما دنبال خلافت نیومدیم، ما دنبال فلان نیومدیم، به ما چه ربطی داره این سال؟ ما اومدیم برای رضای خدا قاتلین عثمان رو بکشیم. چی گفتن؟ گفتن به یکی از ما دو تن، طلحه و زبیر گفتن یا منم یا زبیر دیگه، هر کدوم که مسلمونا از ما دو نفر یکی رو انتخاب کنن. بعد گفت که بهتر از سعید میگه گفتم بهتر از خلافت بدید به فرزندان عثمان. آره دیگه شما برای آره بعد خودش میگه شما به خونخواهی عثمان اومدید، خلافت بدید فرزندان عثمان. طلحه و زبیر گفتن خسته نباشی، ما شیوخ هستیم، خلافت بدیم به بچه‌ها، بدیم به فرزندان عثمان. تا وقت ما دو نفریم خلافت مال ما دو نفره. ادامش قشنگه. ادامش میگه معاذ بن عبدالله گفت به خدا قسم اگر پیروز بشیم به فتنه ای خواهیم افتاد. چه فتنه ای؟ خب اینجا زبیر میگه آقا یکی از ما، زبیر و طلحه میگن ما دو نفریم، هر کدوم از مسلمونا یکی از ما رو انتخاب کنه ما قبول داریم. معاذ بن عبدالله میگه به خدا قسم اولا فتنه را میفته، دوما زبیر طلحه را به خلافت نگذارد، طلحه زبیر را به خلافت نگذارد. یعنی اگر مردم طلحه رو انتخاب کنن زبیر بر علیه طلحه شمشیر میکشه، ادعای خلافت داره. زبیر رو انتخاب کنن یعنی طلحه زبیر رو قبول نداره، زبیر طلحه رو قبول نداره، هر دوشون مدعی خلافتن. و بعد از شکست علی ابن ابی طالب کشتن او باز تازه جنگ زبیر و جنگ طلحه با هم راه میفته. جمل داستانش خلافت امیرالمؤمنین، بغض و کینه‌ای که از امیرالمؤمنین در دل طلحه و زبیر و عایشه و معاویه و عمرو و عاص، دعوا سر خلافته، سر خلافت، همون خلافتی که در سقیفه غصب شد و هر مصیبتی که بر دنیای اسلام وارد شد از سقیفه که خلافت غصب شد اتفاق افتاد.